با دوستت حرف زدی؟ آره، به عنوان پدر دختر تا جایی که نیاز بود حرف زدم. بین حرفاش ازش پرسیدم که پسرش ازدواج کرده یا نه. بعدش فهمیدم هنوز ازدواج نکرده. همین. میخواستی چی بگم؟ حالا که ازدواج نکرده پس با دختر من ازدواج کنه؟ در هر صورت اومدنی بهش گوشزد کردم که من دیگه تصمیم دارم دخترمو شوهر بدم. حالا تو خودتو نگران نکن. هر کار خدا یه حکمتی داره. ممکنه به این دلیل این آدم ها هنوز خواستگاری نیومدن، چون شاید خواستگار خوبتر از این پیدا بشه. الکی منو بازی نده. بازی؟ چه بازی؟ مگه راکشی ما چی کم داره؟ از فامیل اگه میخواست خواستگار بیاد که تا حالا اومده بود. همسایه ها و آشناهام که ازمون دوری میکنن. حتی حس کردم که دوستم هم خیلی این حرفو جدی نگرفت. به خاطر من؟ چرا به خاطر تو؟ حالا تو داری منو بازی میدی. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी